الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء 24 خداوند متعال اینجا ظلم افترا کنندگان و ذلت و خواری اونها را اینجا بیان میکند. و من اظلم ممن افترا علی الله الکذب. ادامه سوره زمر است و تمرد مشرکین را خداوند متعال اینجا بیان کرده، ذکر اونها را کرده و بعد الله می فرماید الله یتوفی الانفس حین موتها. تمام تصرف در دست الله است، در دست مخلوق نیست و در دست بنده ها هیچ چیزی نیست. از رحمت الله جل شانه ناامید شدن این عین گناه بزرگی است. این خطا را هیچ وقت نکنید. الله جل شانه برای اون کسانی که اومدن پیش پیغمبر گفتن که اگر ما مثلا ایمان بیاریم، ما شرک کردیم، ما کفر کردیم، ما گمراه بودیم، ما این بودیم اون بودیم، الله جل شانه برای اونها، برای تسلی اونها رحمت و شفقت خود رو باز کرده فرمود یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. از رحمت الله جل شانه ناامید نباشید. الله جل شانه رحمتش خیلی زیاد است. الذي ما مرت حسنة بجنبه، اون انسانی که اصلا نیکی از پهلویش نگذشته باشد الله جل شانه او را هم مغفرت میکند و معافش میکند. فقط برگردید و از صدق توبه بکنید. دو زمره را که الله جل شانه اینجا ذکر کرده، جهنمی ها و بهشتی ها. وسیق الذين اتقوا ربهم الى الجنه زمرا وسیق الذين كفروا الى جهنم زمرا حتى اذا جاءوها فتحت ابوابها، برای جهنمی ها، و فتحت ابوابها، برای بهشتی ها. مثال این دوتا اینطوری است که بهشت وقتی اینا میرن درها رو برایشون باز کرده از قبل و اونایی که به جهنم میرن در رو برایش باز میکنن. شما دیدین که زندان وقتی انسان میره در زندان بسته است، باز نیست برای استقبال کسی. باز میکنن، داخلت میکنن، بعد در رو دنبالت پلم میکنن، میبندن. همچنان جهنم خداوند متعال. و در بهشت اینطوری است که مثلا کسی به خانه‌ات میاد برای استقبال، قبلا در رو باز کردی. اینجا خداوند متعال درها رو قبلا برای بهشتی ها باز کرده. سوره مؤمن به خاطر اسم اون رجل مؤمن که از آل فرعون بوده، خدا این سوره را به همون اسم کرده. الله جل شانه اول این سوره را ذکر می کند که خیلی با برکت است، چون از ابتدای سوره حوامیم که آل حام که یعنی این از اون 7 سورت که در حامیم ذکر شدن که از اون سورت مؤمن است و سوره سجده هست، شورا هست، زخرف است، دخان است و جاثیات، احقاف است که این سوره خیلی با برکت هستند و صفات و عظمت و شان خداوند متعال در اینها بیان شده. صفات الله جل شانه را اینجا خداوند متعال بیان میکند. غافر الذنب العزیز الحکیم است، عزیز العلیم است، غافر الذنب و قابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا اله الا هو الیه المصیر. غالب است و علیم است، صاحب علم است، غافر گناهان است و همچنان قابل التوبه. قابل التوبه اون ذاتی که توبه ها رو قبول میکنه، شدید العقاب اونی که سخت عذاب میدهد و ذی الطول صاحب قدرت است و غافر اونی که پوشنده تمام گناهان است. بعد از اون الله جل شانه رسالت موسی علیه السلام را به طرف فرعون بیان میکند. ولقد آتینا موسی بآیاتنا و سلطان مبین. خدا این را برای 3 از انسانای متمرد که فرعون و هامان و قارون بوده الله فرستاد، دلایل و معجزات رو برایش داد. و قال فرعون گفت ضرونی اقتل موسی، من موسی را قتل میکنم، از بین میبرم. نقتل ابناءهم و نستحیی نساءهم و انا فوقهم قاهرون. ما قدرت داریم بر سرشون، پسرا رو میکشیم و دخترایشون را نگه میداریم. بعد از اون خداوند متعال در اینها باز یک داعی رو پیدا کرد که در جزء قبلی ما ذکر کرده بودیم، مثل حبیب نجار. و قال رجل مؤمن من آل فرعون، بلند شد این هم دعوت را شروع کرد و فرمود تقتلون رجلا ان یقول ربی الله. شما کسی رو قتل میکنید که اون میگوید که رب شما الله است. ایکو کاذبا فعلیه کذب، اگر این دروغ میگوید برای خودش است و اگر صادق باشد از شما چی کم میشود که شما الله رو قبول بکنید و به طرف الله انابت بکنید و رجوع بکنید. بعد از اون خداوند متعال فرعون را مغلوب کرد و او را ذلیل کرد و حاق بآل فرعون سوء العذاب النار یعرضون علیها. زمانی که او را غرق کرد نار برایش عرض میشود، یعنی این نه که دخول میشود، یکی دخول نار است که اون در قبر و برزخ دخول نار نیست، اینجا عرض نار است. و زمانی که و یوم تقوم الساعه، زمانی که آخرت میاد و روز قیامت میاد، ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، اون دخول النار است و این عرض نار است.
النار يعرضون عليها غدوا و عشیا. بعد خداوند متعال وعده نصرت رو با انبیا و مؤمنان کرده. انا لننصر رسلنا والذین آمنوا في الحیات الدنیا و یوم یقوم الاشهاد. خداوند متعال انبیا را و اهل ایمان را نصرت و مدد میدهد. عصمت خاتم الانبیا رو خداوند متعال اینجا ذکر میکند. فاصبر ان وعد الله حق. ای محمد صلی شما صبر بکنید که وعده الله و تکمیل کردن اون حق است. واستغفر لذنبک. برای اون چیزایی که برای تو مناسب نبودن و خواستی برای اونها استغفار بکن. و سبح بحمد ربک بالعشی و الابکار. حمد و تسبیح خدا را بخوان. این یک درسی است برای مؤمنان که وقتی رسول الله را حکم میده تو استغفار بکن یا میگوید یا ایها النبی اتق الله، ما که باید از خدا بترسیم، ما که باید استغفار بکنیم، ما کجا و او کجا؟ اون که معصوم بوده. بعد خداوند متعال اینجا علم غیب را خاصه خود میداند. ما کان لرسولنا یأتی بآیه الا باذن الله. اینجا چیزی را پیغمبر از خود آورده، هر چی آورده است از طرف الله آورده است. و در مقابل وحی انبیاء کرام علی نبینا علیهم السلام بر علم خود اینها میبالیدن همیشه این مشرکین و میگفتن که فلما جاءتهم رسل بالبینات فرحوا بما عندهم من العلم. این حقیقت امروز هم همینطوری است. وقتی وحی برایش میاد، وقتی علم وحی، علم قرآن و علم حدیث را امروز هم گوش میکنن. فرحوا بما عندهم من العلم. اینا میگن ما دکتریم، ما مهندس هستیم، ما فهمیده هستیم، ما دانا هستیم. تو چی هستی؟ تو یک ملا هستی. همچنان برای پیغمبران میگفتن در مقابل علم وحی اینا خود را خیلی بالا میزدن و خدا زمانی که ذلیل و خارشون کرد صدای اینها را هیچ کس نشنید. بعد از این سوره سجده هست. این را سوره فصلت هم میگوید و این از بازم از جمع مقطعتون یعنی قطع حروفی که مثلا ح میم و سین جیم دال ه، همچنان حامیم یعنی حروف مقطعات در اینجا خونده میشه که سوره سجده هست. این و سوره سجده هم اینجا ذکر شده. تنزیل من الرحمن الرحیم. این نازل شده از رحمان و رحیم. همین قرآن یا تمام آیه های الله جل شانه. و صلی الله علیه وسلم باری رفت به طرف بیت الله. زمانی که به بیت الله رفت اونجا ابوالولید عتبه بن ربیعه شرطی را با رسول الله صلی الله علیه و گذاشت و شرایط خود را پیش کرد که اگر شما حکومت میخواید ما براتون حکومت میدیم، پول میخواید ما براتون میدیم، اگر تو جنی هستی ما براتون برای علاجتون دکتر میاریم، اگر تو تبلیغ را بگذاری ما هر چی تو بخوای ما براتون میدیم. رسول اکرم صلی الله علیه و شروع کرد از اینجا قرآن خواندن را. قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین و تجعلون له اندادا ذلک رب العالمین. شما با اون خدایی که در 2 روز زمین و آسمان را پیدا کرده، زمین را در 2 روز پیدا کرده، شما در مقابل اون خدایی وامیستید. بعد از اون این آیه ها را خانده تا اینجا که برسید فقل انذرتکم صاعقه مثل صاعقه عاد و ثمود. من شما را میترسانم از اون صاعقه که بر عاد و بر ثمود آمد. اینجا که وقتی وایر اینو شنید فورا هیجان زده شد ابوالولید. وقتی این صدا رو شنید آمد و بر دهن رسول مبارک رسول اکرم صلی الله علیه و دست خود را گذاشت و ابوالولید گفت که قسم به قرابتی که من با تو دارم یا رسول الله بس کن. به قوم گفت بریم رسول الله را بگذارید اینجا، هر چی او میگوید با او کار نداشته باشید، به حال خودون را بگذارید که عذاب خدا آمدنی است. بعد از این الله جل شانه به ذریعه محمد صلی الله علیه و میفهماند که قل انما انا بشر مثلکم، من یک بشری هستم، شما چرا این را نمیفهمید؟ من برای شما آمدم و بر من وحی می شود. بلندی بزرگی من این است که من از مشرکین نیستم. آنها گفتند که قلوبنا اکنه فی اکنه مما تدعون الیه، دلهای ما سخت است از اون چیزی که تو ما را برای اون میخوانی. و فی آذاننا وقر من بیننا و بینک حجاب فاعمل اننا عاملون. و همچنان میگفتند گوشهای ما مثل تنبه بند است، اصلا مثل در و دیوار است، هیچ چیز رو ما نمیشنویم. اونا قوم عاد بودن، ببین اونا چقدر تکبر کردن، خدا ذلیل کرد. فاما عاد فاستكبروا في الارض واما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى. اونها گمراهی رو دلالت رو بر هدایت اونا ترجیح دادن. خدا اونا رو ذلیل کرد و خدا خارشون کرد و خدا کورشون کرد، همه رو تباه کرد. یکی از اعمال کفار پوشیده گناه میکردن، میگفتن که کسی ما رو نمیبینه. حالا من اینطوری از بعضی ها میگن که ما را نمیبینه. حتی اذا جاءوا شهد عليهم سمعهم و ابصارهم، اونجاست که گوشهای اینا و همه اینا گواهی میداد روز قیامت. اهل ایمان اونایی هستند که ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، ایمان بیارن و بعد استقامت کنن علی الامر والنهی. حضرت عمر تو میفرماید که بر تمام اوامر الله جل شانه استقامت کردن. این را اهل ایمان میگوید، اهل دعوت. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين. این انسان ها در نزد خداوند متعال خیلی بلند
و خیلی سربلند و معزز هستند، اونهایی که انسانها را به طرف الله میخواند و بعد فقط میگویند که من یک مسلمان هستم، من از شما هستم و شما از من هستید. با حسن، با اخلاق، با نیکویی مردم را به طرف الله میخواند. ادفع بالتی هی احسن. کسی که بد میکند اونا خوبی میکند و کسی که نفرت میکند اینها دوستی میکنند. در دعوت و در کارهای نیک اینها جلو هستند. بعد از این خداوند متعال میفرماید که این قرآن در نزد من محفوظ است. قرآنی هست که لا یأتیه الباطل من بین یدیه ولا من خلفه، نه بر معنی ظاهرش، نه بر معنی الفاظ ظاهرش و نه بر معنیش کدوم خطری هست، همه محفوظ هستند. یکی ظاهر قرآن است و یکی باطن قرآن است. باطن قرآن که معنی و اسرار قرآن است اونم نزد خداوند متعال محفوظ است و اونی که ظاهر قرآن الفاظ قرآن است اونم خداوند متعال اینها رو محفوظ کرده. ای محمد صلی الله علیه و سلم تو ناراحت نباش، ما یقال لك الا ما قد قیل للرسل من قبلك. این چیزایی که برای تو میگن یا روی قرآن مسخره میکنن یا روی انبیا مسخره میکنن یا شریعت را قبول ندارن، اینا قبلا هم به انبیا این چیزا رو میگفتن. شما از فصاحت قرآن و بلاغت قرآن و از اعلا و اولا بودن قرآن کار بگیرید، اون چیزی که من میگم اون را دنبال کنید. خدا شما رو ضایع نمی کند و این قرآن محکم است، شما را محکم نگه میدارد. خداوند متعال ما رو با سنت های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و با خواندن قرآن و با ذکر و اذکار محکم و قوی نگه دارد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.